به نظر شما قدرتمندترین بالگرد نظامی جهان کدوم بالگرده؟ تو این ویدیو 3 بالگرد تهاجمی شامل آپاچی، میل 28 و کاموف 52 رو با هم مقایسه میکنیم. ولی قبل از اون لازمه بگم که بالگردها مثل تانک یا جنگنده ها نیستن. بالگردها باید یک سری ویژگی خاص داشته باشند تا در میدان نبرد مؤثر واقع بشن که هر 3 بالگرد مورد نظر این ویژگی ها رو دارن. اولین مشخصه در مورد این بالگردها رادار اونهاست. آپاچی دارای رادار میلی موجی APG-78. این رادار قابل جدا شدنه و تنها زمانی که نیاز باشه روی بالگرد نصب میشه. این رادار میلی موجی دارای برد بیش از 30 کیلومتر برای کشف اهداف بزرگ مثل ساختمان ها و پل هاست و برد اون بر ضد یک تانک حدود 15 کیلومتره و میتونه 129 هدف رو کشف و با 16 هدف در یک زمان درگیر بشه. این رادار همچنین توان پرواز در بدترین شرایط آب و هوایی رو به بالگرد میده و تصاویر دو بعدی این رادار در نمایشگرهای کابین قابل دیدن هستند. میل 28 یک رادار NO25 آلماز 28 داره. این رادار روی توپی ملخ نصب میشه و قابل جدا شدنه. این رادار میتونه یک هدف بزرگ مثل یک پل رو از 32 کیلومتری و یک تانک رو از 12 کیلومتری کشف کنه. کاموف 52 دارای رادار میلی موجی در دماغه از نوع FH01 با برد کشف 25 کیلومتر و کشف یک تانک در 12 کیلومتری و توان درگیری همزمان با 20 هدف رو در دماغه داره که البته فقط روی بالگرد رو پوشش میدن. این رادار توان کامل رزم شبانه رو به این بالگرد میده. عیب بزرگی که این رادار داره اینه که برخلاف دو رادار قبلی که 360 درجه رو پوشش میدن، این رادار فقط 120 درجه رو پوشش میده. در زمینه رادار پس میشه گفت آپاچی در رتبه اول قرار داره و میل 28 و کاموف 52 به ترتیب در رتبه‌های بعدی قرار دارن. دومین مشخصه موتور این بالگرد هاست. آپاچی و لانگبو آپاچی از دو موتور توربوشافت جنرال الکتریک T700 GA701 بهره میبرند. این موتور خیلی مشهوره و روی سوپر کوبرا و وایپر، ونوم، بلک هاوک و چند بالگرد دیگه نصب شده. این موتور 1890 اسب بخار قدرت داره و بعد از نبرد در خلیج فارس یک ارتقاهایی روی این موتور برای تحمل هوای گرم روی اون انجام شده. دو بالگرد روسی از دو موتور کیلمو تیوی 117 بهره میبرند. این موتور روی تمام بالگردهای روسی در طی 40 سال گذشته نصب شده. این موتور در دو نسخه مختلف در روی این دو بالگرد روسی نصب شده. نسخه نصب شده روی کاموف 52 دارای قدرت 2500 اسب بخاره و نسخه نصب شده روی میل 28 دارای قدرت 2100 اسب بخاره. در این بحث از نظر قدرت موتور دو بالگرد روسی از آپاچی برتر هستند، ولی البته دست کم آپاچی یک تن سبکتر از اوناست. موتورهای روسی راحت‌تر تعمیر میشن اگرچه مصرف سوخت اونها بالاتر و عمر اونها 30% کمتر از آپاچیه. و اما میرسیم به قسمت تسلیحات، ولی قبل از اون ممنون میشم ویدیو رو لایک و چنل من رو سابسکرایب کنی و اگه نظر یا انتقادی داری حتما برام کامنت کن. جنگ افزار ثابت آپاچی توپ 30 میلیمتری N230 با سرعت آتش 650 گلوله بر دقیقه است. این توپ خشاب 1200 گلوله‌ای با خودش حمل میکنه. این توپ میتونه مهمات‌های انفجاری قوی و یا انرژی جنبشی رو حمل کنه و گلوله جنبشی اون توان نفوذ در 700 میلیمتر زره در 1000 متری رو داره. این توپ دارای برد مؤثر 1500 متر و بیشترین برد 4500 متره. سلاح ثابت میل 28 توپ 30 میلیمتری متحرک 2A42 که 300 گلوله میتونه حمل کنه. این توپ سرعت آتش 300 تا 900 گلوله بر دقیقه رو داراست و برد مؤثر اون 2500 متره. توپ از دو مخزن فشنگ 150 گلوله‌ای در دو طرف توپ بهره میبره و میتونه انواع مهمات‌های HE و یا انرژی جنبشی رو برای درگیری با اهداف سبک و زرهی حمل و شلیک کنه. مهمات انرژی جنبشی شلیک شده از این توپ دارای میزان نفوذ در 55 میلیمتر زره در 1000 متر. این توپ متحرکه و به سامانه دید حرارتی در دماغ متصله و با چرخش اون میچرخه.
سلاح ثابت کاموف 52 یک توپ 30 میلیمتری 2A42. این توپ دارای سرعت آتش 350 تا 550 هستش و میتونه انواع مهمات‌های انفجاری و یا انرژی جنبش ضد زره رو شلیک کنه. این توپ دارای خزانه 460 گلوله‌ایه و دارای تحرکه، اگرچه تحرک اون خیلی کمه. تو این قسمت به خوبی مشخصه که توپ آپاچی قوی تره و میل 28 و کاموف 52 به ترتیب در رده‌های بعدی قرار میگیرن. بخش بعدی به آرایش جنگ تعلق داره. در مرحله اول باید بگم که از نظر سرعت هر سه بالگرد تقریبا مثل هم هستند. حالا کمی بیشتر یا کمی زیاد فرقی نداره. در زمینه آرایش جنگی بالگردهای روسی برتر هستند. میل 28 در یک پرواز به غیر از توپ تا 40 تا راکت 80 میلیمتری در 2 لانچر و یا 16 موشک ضد تانک اتکا را حمل کنه. کاموف 52 هم میتونه تا 12 تا موشک ضد تانک و 2 لانچر راکت 80 میلیمتری حمل کنه که این میزان برای آپاچی 2 لانچر راکت 70 میلیمتری با 38 راکت و 8 موشک هلفایره. از این رو بالگردهای روسی تسلیحات بیشتری حمل میکنن. برد عملیاتی میل 28 450 کیلومتر و شعاع پروازی اون 200 کیلومتره. این میزان برای آپاچی 480 کیلومتر با شعاع رزمی 450 کیلومتره و بیش از 530 کیلومتر شعاع رزمی برای کاموف 52 هستش. برد انتقالی این سه به ترتیب با بیشترین سوخت داخلی و خارجی 1100 1900 و 1160 کیلومتره. از این رو آپاچی از میل 28 شعاع رزمی بیشتری داره و با کاموف تقریبا برابره. آپاچی از نظر الکترونیکی از در همه زمینه ها مثل توپ و موشک ضد تانک و عمر موتور برتره، ولی میل 28 از نظر زره و میزان سلاح قابل حمل برتره. کاموف مشکلاتی چون 2 قدم کنار هم که دید رو کمتر میکنن، توپ متحرک با تحرک کم و هزینه عملیاتی بیشتری داره، ولی از نظر الکترونیکی برتری هایی بر میل 28 داره. حالا به نظر شما کدوم یک از این بالگردها قوی تر هستند؟ همونطور که خیلیاتون میدونین ایران تعدادی میل 28 خریداری کرده. برای فهمیدن اطلاعات این خرید و اینکه چه تعداد خریده رو میتونید با کلیک روی این ویدیو ببینید. تا یه روز دیگه و یه ویدیوی دیگه، خدا نگهدارتون.